سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم. امروز قراره گوشی پوکو C31 رو با هم بررسی بکنیم. یکی از ارزون ترین گوشی های پوکو که خب در گذشته ما اون چیزی که از گوشی های پوکو دیده بودیم این بود که ارزش خرید بالایی دارن چون سخت افزارشون خیلی خوب بود. میخوایم ببینیم که الان در مورد این گوشی وضعیت به چه ترتیبیه و با قیمت 3,300,000 تومانیش برای ورژن 64 گیگابایتی آیا ارزش خرید داره یا نه. البته این قیمتی که دارم بهتون میگم مربوط به شهریور ماه سال 1401. یه ورژن 32 گیگابایتی هم داره که خب از این گوشی قیمت پایین‌تری داره ولی من خیلی بهتون پیشنهاد نمی‌کنم. توی همین بازه قیمتی دو تا رقیب دیگه هم داره. یکی گوشی گلکسی A03 و البته گوشی G Plus Q20 که هر دوی اونها رو به تازگی بررسی کردم. میتونید به ویدیوشون مراجعه بکنید تا درک درستی از تفاوت بین این سه تا گوشی داشته باشید و بهترین خرید ممکن رو انجام بدید. خب از طراحی گوشی پوکو C31 شروع می‌کنم و به نظرم بالاتر از حد خودشه. درسته که جنس بدنش از پلاستیکه ولی خب اومدن یه طراحی خیلی خوبی رو روش پیاده کردن و به نظر من اصلا گوشی ارزون قیمتی به نظر نمیرسه. پنل پشتیش 2/3 یه پترن خاصی داره، یه بافت خاصی داره و قسمت بالایی سنسور اثر انگشت قرار گرفته به همراه یه جزیره که 3 تا دوربین اونجا داریم که حالا در ادامه قرار بیشتر در موردشون توضیح بدم. وزنش 195 گرمه و این وزن به خاطر باتری 5000 میلی آمپر ساعتیه که توی اون استفاده شده. یه شارژر 10 واتی هم توی جعبه داریم که نزدیک 3 ساعت طول میکشه بخواید اون رو از 0 تا 100% شارژ بکنید. ولی موضوعی که وجود داره اینه که بعد از اینکه اون رو شارژ کردید نزدیک 2 روز میتونه شارژ دهی داشته باشه که به نظر من خیلی عالیه. درسته که وزنش 195 گرمه به نظر من گوشی بسیار خوش دستیه. سمت راست پاور باتن رو داریم به همراه دکمه برای کم و زیاد کردن صدا. بالا جک هدفون رو داریم، خبر خوبیه. سمت چپ یه دونه درگاه داریم که همزمان میتونید 2 تا سیم کارت رو اونجا لود بکنید به همراه یه دونه مموری میکرو SD. پایین گوشی هم پورت میکرو USB رو داریم، متاسفانه یه پورت یه مقدار قدیمی و البته یه دونه اسپیکر مونو که بلندی صدای نسبتا قابل قبولی داره ولی خب استریو نیست و ما هم انتظار نداریم که توی این بازه قیمتی برندها بیان و از یه اسپیکر استریو استفاده بکنن. یه نکته جالب در مورد سنسور اثر انگشت اینه که سرعت نسبتا قابل قبولی داره ولی مشکلی که وجود داره اینه که پیدا کردنش کار واقعا سختیه. چون عمق زیادی نداره ممکنه که یه مقدار طول بکشه تا اون منطقه رو پیدا بکنید و انگشتتون رو قرار بدید تا عملیات آنلاک کردن گوشی به درستی انجام بده و میتونه یه نقطه ضعف توی طراحی این گوشی باشه. در مورد عملکرد اون باید بهتون بگم چیپستی که توش استفاده شده مدیاتک هلیو G35 و خب خیلی این چیپست یا مشابه اون رو توی گوشیایی که توی این رده قیمتی هستن میبینیم. خیلی تفاوت عملکرد خاصی با هم ندارن و همه مثل هم میتونن اپلیکیشن های روزانه رو به راحتی هندل بکنن، از پسش بر بیان. ولی خب موقعی که یه مقدار به گوشی فشار بیاد یا به سراغ اپلیکیشن هایی که یه مقدار سنگین تر هستن قشنگ اون کند بودن رو ممکنه که به وضوح ببینید. در مورد بازی کردن هم باید بهتون بگم که گیم‌های سبک رو میتونید باش پیش ببرید ولی خب در مورد گیم‌های سنگین قطعا به مشکل برمیخورید. ممکنه یه بازیایی مثل کال اف دیوتی استثنا باشن چون یه جوری اپتیمایز شدن که میتونید روی تنظیمات گرافیکی لو و فریم ریت پایین هم اون بازی رو اجرا بکنید ولی خب مطمئنا تجربه گیمینگ خیلی جذابی رو باهاش نخواهید داشت. این گوشی با اندروید 11 و میوآی 12 عرضه میشه و تقریبا تمام ویژگی‌هایی که در مورد رابط کاربری میوآی هممون میدونیم و دوست داریم هم اینجا وجود داره و میتونید از اونها استفاده بکنید. یه نکته‌ای که وجود داره اینه که کلا در مورد گوشی پوکو C31 باید یه مقدار صبور باشید. یعنی ممکنه که خیلی سرعت بالایی رو در باز کردن اپلیکیشن‌های مختلف هم نتونید تجربه بکنید که خب توی این بازه قیمتی همچین عملکردی یه جورایی طبیعیه. در مورد صفحه نمایش گوشی پوکو C31 باید بهتون بگم که خب اندازه 6.5 اینچیه، یه پنل IPS که رزولوشن HD+ داره و خب رفرش ریتش 60 هرتزیه. به نظر من توی این بازه قیمتی یکی از بهترین صفحه نمایش‌های موجود مربوط به همین گوشیه. درسته که شارپنس خیلی بالایی نداره یا مثلا خیلی روشنایی بالایی رو نمیتونه بهتون ارائه بکنه ولی خب به پولی که براش پرداخت میکنید هم حتما باید توجه بکنید. اینکه توی این بازه قیمتی این امکان وجود داره که شما دمای رنگی رو توی منو تغییر بدید به نظر من خیلی نکته مثبتی که توی این گوشی وجود داره و میتونه تجربه خوبی از داشتن این صفحه نمایش نسبتا با کیفیت به همراه داشته باشه.
خب درباره دوربینای این گوشی باید بهتون بگم که دوربین اصلی رزولوشن 13 مگاپیکسلی داره. دو تا دوربین دیگه هم داریم، یه دوربین ماکرو 2 مگاپیکسلی و یه دونه دوربین برای تشخیص عمق. خب از دوربین اصلی شروع می‌کنم که به نظرم توی این کلاس قیمتی کیفیت نسبتا خوبی رو میتونه در اختیارتون قرار بده. درسته که مثل رقبا ممکنه که رزولوشن خیلی بالایی رو نداشته باشه، اما باید دقت بکنید که همه چی واقعا رزولوشن نیست و کیفیت عکسایی که میتونید از گوشی پوکو C31 انتظار داشته باشید کیفیت نسبتا بالایی. درسته که خیلی شارپنس بالایی نداره، داینامیک رنجش اونقدری که باید گسترده نیست، ولی خب کارتون رو میتونه به درستی انجام بده. در مورد دوربین ماکرو باید بهتون بگم که کیفیتش اصلا قابل قبول نیست و به نظر من نمیشه به عنوان دوربین ماکرو بهش نگاه کرد، چون که میتونید با زوم دیجیتال دوربین اصلی عکسای بهتری رو باهاش ثبت بکنید و این نکته ایه که در مورد خیلی از دوربینای ماکرو با رزولوشن پایین صدق میکنه و توی خیلی از ویدیوها به این موضوع من اشاره کردم. یه دوربینی هم که برای تشخیص عمق وجود داره خیلی عملکرد درست و قابل اعتمادی نداره و نمیتونید عکاسی پورتری خوبی رو باهاش داشته باشید. دوربین سلفی هم که رزولوشن 5 مگاپیکسلی داره و میتونه کارتون رو انجام بده، ولی از اون هم نباید خیلی انتظار بالایی رو داشته باشید و البته میتونید با رزولوشن فول اچ دی باهاش تصویربرداری بکنید بدون استابلایزر. یه مقدار میاد توی ویدیوها شارپنس اضافی رو اعمال میکنه که خب با در نظر گرفتن این موضوع میتونید یه کیفیت معمولی تصویربرداری از گوشی پوکو C31 داشته باشید. میرسم به سوالاتی که در مورد این گوشی وجود داره و سوال اول اینه که به نظر کدوم یکی کیفیت عکاسی بالاتری رو میتونن در اختیار ما قرار بدن، پوکو C31 یا گلکسی A03؟ که خب از نظر من درسته که رزولوشن دوربین اصلی گوشی گلکسی A03 بالاتره، ولی میتونید عکسای شارپتر و با کیفیتایی رو با گوشی پوکو C31 ثبت بکنید. پرسیدن که آیا بازی‌های سنگین با این گوشی قابل اجرا هستن، بهش اشاره کردم. اگر اپتیمایز شده باشن میتونید توی پایین ترین سطح گرافیکی اونا رو پیش ببرید. پرسیدن که آیا فیس آیدی داره؟ بله کار میکنه، ولی خب انتظار سرعت بالایی رو ازش نداشته باشید. پرسیدن که آیا برای ادیت ویدیو میتونه گزینه مناسبی باشه؟ فکر نمی کنم بتونید با این گوشی ادیت ویدیو رو پیش برید. بهتره که مقدار بیشتر هزینه بکنید که از چیپست بهتری توی گوشیتون استفاده شده باشه. پرسیدن که آیا کیس یا کاوری توی جعبه وجود داره؟ نه متاسفانه چنین موردی رو من ندیدم. پرسیدن که آیا از زبان فارسی به عنوان زبان سیستم پشتیبانی میکنه؟ بله به راحتی میتونید اون رو تغییر بدید. پرسیدن که آیا میتونیم از گوشی پوکو C31 به عنوان ریموت کنترل استفاده بکنیم؟ نه متاسفانه از سنسور آیار بلاستر توی اون استفاده نشده و چنین امکانی وجود نداره. و سوال آخر اینه که برای بار اول چقدر بعد اون رو به شارژر متصل بکنیم که شارژ بشه؟ این شارژ اولیه موضوع قدیمیه که در مورد باتری جدید دیگه همچین نگرانی وجود نداره و باید به این نکته توجه بکنید. خب در نهایت باید بهتون بگم که به نظر من گوشی پوکو C31 مثل بقیه گوشی‌های پوکو، البته اکثر اونا ارزش خرید بالایی رو داره. درسته که مشکلات مربوط به خودش رو هم داره، مثلا همین پورت میکرو USB یا این سنسور اثر انگشتی که خیلی دسترسی بهش راحت نیست، ولی اگر این ماجرا بذاریم کنار، خب چیپست خوبی داره، صفحه نمایش خوبی داره، دوربینای نسبتا خوبی داره، ظرفیت باتریش بالاست و میتونه طولانی مدت باهاتون همراهی بکنه که خب اینا همه نکته‌های مثبتی هستن که در مورد این گوشی وجود داره. توی کامنت ها بنویسید که نظر شما در مورد پوکو C31 چیه و آیا توی این بازه قیمتی اون رو به رقبا ترجیح میدید یا نه. خیلی ممنونم که تا انتها همراه من بودید و اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا می‌کنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیوها رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.